مقامات تاجیکستان به در خانه فریدون شمس‌الدین، یک متهم اساسی، به حمله خونین شام 22 مارت در کنار مسکو مهر زدند. در این باره روز 26 مارت سال 2024 خبرنگار خبرگزاری روسی ریا نووستی در پی بازدیدش از محل زیست فریدون شمس‌الدین در دهه لویوب در دره الموسی در کنار شهر ایسور خبر داد. زن همسایه به ژورنالیستان گفته است که اهل این اویله را یک روز پیش آدمان لباس مخصوص در تن به دوشنبه بردند. بنا به گزارش خبرنگار ریا نووستی، روز 26 مارت در نزد خانه بظاهر خاکسارانه و سمبلوک ساخته شده فریدون شمس‌الدین یک کارمند میلیسا نوبداری میکرد و او به ژورنالیست بدون اجازه مقامات تفتیشاتی گرفتن ویدیو یا عکس خانه را منع کرده است. منبع ریا نووستی در وزارت کارهای داخلی تاجیکستان گفته است که فریدون شمس‌الدین نیم سال پیش به روسیه به مردکاری رفته بود. قبلا او در شهر ایسور در یک نانوای خانه نانوای بود. زن همسایه به ژورنالیست ریا نووستی همچنین نقل کرده است که زن فریدون میگفت که او به روسیه به مردکاری رفته است و دائم از آنجا پول میفرستد. مقامات روسیه بنا به اطلاع دریافتی فریدون شمس‌الدین را سرکرده دسته میشمارند که شام 22 مارت پیش از کنسرت گروه موسیقی راک پیکنیک به تالار کنسرت های کراکو سیتی هال در شهر کراسنogorsk در کنار مسکو حمله کرد. در نتیجه آن حمله 139 نفر کشته و بیش از 180 تن دیگر زخمی شدند. در همین حال خبرگزاری دیگر روسی روسیه سیودنیا با تکیه به منبعش در ساختارهای قدرتی تاجیکستان خبر داد که کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان تحقیق مستقلانه حمله کراسنogorsk را آغاز کرده است و مقامات امنیتی تمام رابطه‌های احتمالی حملگران در داخل تاجیکستان را جستجو دارند و خویش و تبار آنها را تحت بازجویی موشکافانه قرار دادند. بر علاوه مقامات محلی اهل خانواده و اطرافیان تروریست‌ها را در مورد پنهان نکردن هر گونه معلومات هشدار دادند. خبر داده است روسیه سیودنیا با این وجود روز 26 مارت به ژورنالیستان تاجیک میسر شد که با مادر و همسر دو تن از متهمان اساسی در حمله کراسنogorsk صحبت کنند. منبع ریا نووستی در ساختارهای قدرتی تاجیکستان نیز خبر داده است که در دوشنبه چاره‌بینی‌های تفتیشاتی با خویش و تبار متهمان حمله کراسنogorsk جریان دارد و رفت تفتیشات را به واسطه خود پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان زیر نظارت خود گرفته است. به گفته همصحبتان این خبرگزاری، همه متهمان در گرد و اطراف دوشنبه در شهرهای وحدت، حصار و نویه رودکی زندگی میکردند. یک روز پیش خبر آمده بود که مفتشان روسیه به تاجیکستان آمدند و لکه روز سه‌شنبه 26 مارت بازپرسی خویشاوندان نزدیک 4 متهم اساسی در حمله خونین کراسنogorsk را شروع کردند. به گفته منابع خبرگزاری ریترز، مقامات قدرتی تاجیکستان خویشاوندان متهمان را از شهرهای وحدت و حصار و همچنین از نویه رودکی به پایتخت شهر دوشنبه آوردند. سرچشمه‌های ریترز نیز گفتند جریان تفتیشات از جانب تاجیکستان را شخصا پرزیدنت امامعلی رحمان تحت نظارت خود گرفته است.